ترتیب جلب در دعاوی که به کثرت در محکمه وارد شده باشد. اگر در محکمه دعواهای بسیار وارد شود، در یک روز حل و فصل آنها ممکن نباشد. پس قاضی از هر مدعی یک دعوای آن را به محاکمه می گیرد. یعنی از یک دعوای مدعی مدعی آن را با در نظر داشتی ترتیب عرایض جلب می کند و با محاکمه می گیرد و در این صورت به قاضی درست نیست از مدعی که چندین دعوا داشته باشد همه مدعی علیهم آن را جلب نموده تمام دعواهای آن را به محاکمه بگیرد و دعوای مدعیان دیگر را مؤخر نماید. و اگر دعواهای وارده در یک روز کم باشد و محاکمه همه در یک روز ممکن باشد، قاضی می تواند همه دعواهای یک مدعی را نیز در نظر گرفته برای محاکمه همه را جلب نماید. چنانچه در درر الحکام جلد 4 صفحه 617 در شرح ماده 1810 نوشته است: كذلك إذا كان في المحكمة دعاوی كثيرة وغير ممكن فصلها في يوم واحد فيفصل دعوى واحدة لكل مدع حسب الترتيب المذكور وليس له أن يفصل دعاوي عديدة لمدع واحد وأن يوجل دعاوي المدعين الآخرين. أما إذا كان أرباب القضايا قليلين وكان ممكنا فصل جميع القضايا في يوم واحد فللقاضي أن يرى دعاوي عديدة لمدع واحد. اوراق جلب عموما دو نقله بوده. رعایت مطالب آتی در آن ضروری است. الف، تعیین تاریخ به تفصیل روز، ماه و سال. با، اسم، شهرت، محل اقامت و تابعیت مجلوب. جیم، اسم و شهرت مدعی. دال، تعیین روزی که در آن طرفین به محکمه حاضر می شوند. در درر الحکام جلد 4 صفحه 677 در شرح ماده 1834 نوشته است: يدعي إلى المحاكمة بطلب المدعي یا يدعى إلى المحاكمة بطلب المدعي بأن يرسل إليه ورقة إحضار يذكر فيها اليوم الذي يجب حضوره فيه إلى المحاكمة مع بيان اسم و شهرة المدعي. پنجم، تعیین موضوع. اصول نوشتن ورقه جلب. یعنی قاضی صاحب محترم وقتی که اراده می کند ورقه جلب را بنویسد، اصول نوشتن آن این طور است: در درر الحکام جلد 4 صفحه 678 در شرح ماده 1834 نوشته است: ومن الأصول كتابة ورقة الدعوية على الوجه الآتي: إلى فلان ابن فلان المقيم في محلة الفلانية في الشارع الفلاني في الدار نمر كذا الذي يمتهن حرفة كذا. قد تقدم استدعاء من أحمد بن سلمان إلى هذه المحكمة يدعي فيها عليك بدين 10 دنانير وقد طلب حضوركم إلى هذه المحكمة وقد عينت الساعة الفلانية من اليوم الفلاني لإجراء المحاكمة بينكما،
فأخطرك بلزوم الحضور إلى المحكمة في تلك الساعة أو بإرسال وكيل عنك، وفي حال عدم إجابتك سيعين وكيل مسخر عنك وتجري المحاكمة في غيابك، وسيحكم عليك في حال ثبوت الدعوة. وهذا هو الاختيار الأول أو الثاني أو الثالث إليك. حاصل این عبارات این است: اصول و قاعده نوشتن ورقه جلب یا ورقه طلب به این طریق است: با فلان ولد فلانی مقیم در محله فلانی در کوچه و سرک فلان در خانه نمره فلان که فلان کسب میکند، فلان شخص یعنی احمد ولد سلمان مثلا به این محکمه عرض و ادعا نموده است که بر بالای شما 1,00,000 افغانی قرض دارد و حضور شما را به این محکمه طلب دارد و من برای اجرای محاکمه بین شما فلان ساعت از فلان روز را تعیین کردم. پس اخطار می دهم شما را که لازماً به فلان ساعت به محکمه حاضر شوید یا وکیل خود را ارسال کنید، و اگر نمی آید یا وکیل خود را ارسال نمی کنید، بدانید که از جانب شما وکیل مسخر تعیین کرده می شود و محاکمه در غیاب شما جریان می یابد و شاید حکم کرده شود بر ضرر شما وقتی که دعوا ثابت گردد و این اخطار اول است بر شما. مراعات مدعی علیه یعنی مجلوب. چون که جلب مدعی علیه برای محاکمه به مجرد دعوای مدعی اضرار است، به مدعی علیه فقهای کرام چون که جلب مدعی علیه برای محاکمه به مجرد دعوای مدعی اضرار است به مدعی علیه، فقهای کرام در این مورد تفصیلات آتی را بیان نمودند. اول، اگر محل اقامت مدعی علیه در محل محکمه یعنی در شهر و یا خارج از شهر مگر قریب به شهر باشد، اگر صبا وقت از خانه خود حرکت کند، ممکن باشد با وی که در مجلس محاکمه حاضر شود و خصم خود را جواب بگوید و باز شب در خانه خیش پیش از فاسد شدن نان شبش برسد. در این صورت اقل مدت حضور آن به محکمه از 3 روز کم نمی باشد. چنانچه در شرح مجله از عطاسی رحمت الله تعالی علیه جلد 6 صفحه 152 در شرح ماده 1834 نوشته است: فینظر القاضی فی المدعی علیه اما ان یکون فی المصر او خارج المصر قریبا منه بحیث لو ابتکر من اهله امکنه ان یحضر مجلس الحکم و یجیب خصمه و یبیت فی منزله، فهذا یعدیه ان یحضره القاضی بمجرد الدعوه. در درر الحکام جلد 4 صفحه 182 در شرح ماده 1618 نوشته است: بما ان جلب المدعى عليه للمحاكمة بمجرد دعوى المدعي إضرارا بالمدعى عليه، فقد بين الفقهاء التفصيلات الآتية في هذا الباب، وهي إذا كانت دار المدعى عليه قريبة من المحكمة بدرجة بها يمكن المدعى عليه أن يرجع إلى بيته ليقضي ليله فيه قبل أن يفسد عشاؤه، فيجلب المدعى عليه بمجرد الدعوة.
اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه برحمتك يا أرحم الراحمين.